سلام دوستای عزیزم. آموزش امروز آموزش یه برگ خیلی زیبا و راحته. برای دوخت این برگ حتما باید خط وسط برگ رو پیدا کنین و بکشین. نخ رو از قسمت بالای برگ بیرون میارید و یک کوک کوتاه میزنید. حالا سوزن رو از قسمت راست برگ بیرون بیارید و ببرید روی همون خطی که از قبل مشخص کردین. این بار سوزن رو از قسمت چپ برگ بیرون میارین و میبرین توی همون منفذی که دوخت قبلی ازش عبور کرده. همین روند رو تا انتهای برگ ادامه میدین. یعنی از سمت راست برگ نختون میاد به قسمت وسط و از سمت چپ دوباره میاد به قسمت وسط برگ. دقت کنین منفذی که نخها از سمت چپ و راست میان به وسط برگ مشترکه و دوخت شما روی همدیگه و یا بالا و پایین قرار نمیگیره.
اینم از آموزش این برگ زیبا. امیدوارم که این ویدیو آموزشی هم براتون مفید بوده باشه.